بیش از 65% نقلیات جمعیتی و ماشین‌های تاکسی دوشنبه در دوره پاندمی از فعالیت باز ماندند. در دومین شهر بزرگترین تاجیکستان، خوجند، فعالیت اتوبوس‌ها به پررگی قطع کرده شد. راهبران چندی از شرکت‌های تاکسی به ما گفتند که شمار مشتریان آنها در این دوره تا 2 برابر کاهش یافته است. این برنامه نوبتدار در شهر است و با شما هستم عبدالله غربتی. در این برنامه درباره وضع کشور در شرایط پاندمی به شما قصه خواهیم کرد. گزارش امروزه ما درباره فعالیت نقلیات جمعیتی و تاکسی ها. در شهر دوشنبه تا دوره پاندمی بیش از 2000 نقلیات جمعیتی فعالیت میکرد. این با شمول ترالیبوس ها، اتوبوس ها و همچنین نقلیات خرد مسافرکش به اصطلاح سپرینتر و گازل ها. مردم از نارسایی نقلیات جمعیتی و از معیار زیاد آدم گرفتن آنها شکایت میکرد. اما بعد از شروع پاندمی و به تعطیل فرستادن مکتب بچه ها و دانشجویان و همچنین بستن بازارها و با کار فاصلوی گذاشتن کارمندان بسیاری از مؤسسه ها، طوری به نظر می رسد اکنون نقلیات جمعیتی است که از نبود مسافران شکایت می کند. ترمینال دروازه شرقی دوشنبه و توقفگاه اتوبوس های 2، 4، 7 و 43 اگر پیش در هر یک خط سیر تا 15-18 اتوبوس حرکت میکرد، حالا این شماره به 8-10 عدد رسیده است. فاصله بین حرکت آنها باشد از 8-10 دقیقه امروز تا 15-20 دقیقه زیاد شده است. اکثر از نقلیات جمعیتی در وقتهای بیرون از چسپیک انا همین گونه خالی یا همگی با چند مسافر حرکت میکنند. اکنون در نقلیات هم نفران جوان و هم سال رفته میتونند جای نشست یابند و تقریبا هیچ نفر راستا نمیرود. اگر وضعیتی به وجود آمده را به نوبت نگیریم، شخصا من آرزو داشتم که نقلیات جمعیتی را من از انا همین گونه ببینم. نقلیات خرد بارکش به اصطلاح سپرینتر و گازل ها هم تقریبا همین گونه فعال است. البته در وقت‌های چسپیک این ماشین ها پر میشوند و اما در کل آن تجمع و آن حالت هایی که تا سقف ماشین مسافر بار میکردن دیگر دیده نمیشود. بیش از این به نقلیات ها، به سپرینتر ها و دیگر نقلیات های جمعیتی توصیه داده شده است که زیاد آدم نگیرند از همان شمار جایهای نشستشان. با این وجود بعضی از آنها این قاعده را ویران میکنند، البته از معیار زیاد آدم میگیرند، اما این هم حالت های انگشت شمار است، چون که در کل آدم در نقلیات جمعیتی امروزها کم میشینه. در شرکت های تاکسی شمار معین ماشین هایی بودند که از خود شرکت بودند و با نفران خواهشمند کرایه میدادند. آنها از طریق کرایه کار میکردند و بعضی ماشین ها نفرانی بودند که با ماشین های شخصی خودشان میآمدند به شرکت و درخواست فرمایش میکردند. اما وقتی که پاندمی اعلان شد و کرونا ویروس خروج کرد و گشت و گذار مردم کم شد، شرکت ها آن نفرانی که با ماشین خودشان آمدگی بودند آنها را جواب دادند و تنها همون ماشین های کار میکنند که در اختیار شرکت هستند. در این دوره بسیاری از ماشین ها یعنی که صاحبان اون نفرانی که با ماشین های خودشان کار میکردند در ایستگاه ها و توقفگاه ها آمده در خط سیرهای 8 مثلا 3 1 و دیگر خط سیرها مسافر کشانی میکنن. از همین راه همون قرض ها، نفر شاید قرض گرفته ماشین خریده بود، نفری که